مواد لازم: پودر قند 200 گرم، روغن جامد قنادی 200 گرم، پودر هل 1/2 قاشق چایخوری، آرد معمولی 200 گرم، سیاه‌دانه، دانه کنجد و یا خرفی برای تزیین، زعفران دم شده برای طعم زعفرانی، پودر کاکائو 1/2 قاشق غذاخوری برای طعم کاکائویی، روغن مایع در صورت نیاز. دوستان با اضافه کردن پودر قند به یه ظرف نسبتاً بزرگ شروع میکنیم. توی این رسیپی گفته میشه که باید حتما از روغن قنادی استفاده بکنید. اگر روغن قنادی ندارید خیلی راحت میتونید به همون مقدار کره رو آب بکنید و کاملا وقتی که آب شد کره رو توی کاسه بریزید، بذارید توی یخچال دوباره جامد بشه. وقتی که کره جامد شد از یخچال در بیارید، رویه کره رو بردارید و زیرش آب و ناخالصی ها جمع میشه و میتونید از همون استفاده کنید. دوستان این مواد رو ما باید حدود 10 دقیقه یا انقدر بزنیم که تماما مواد کاملا سفید و کرمی بشه. چون پودر قند خیلی سریع پخش میشه، سعی بکنید اول با دست تا اونجایی که میتونید مقداری مخلوط کنید یا آروم بزنید که پودر قند خیلی این ور اون ور نپاشه. به هر حال که خواهد پاشید، ولی خب حدالامکان سعی میکنیم که این اتفاق نیفته. خب در این مرحله پودر هل رو اضافه میکنیم. 1/2 قاشق چایخوری پودر هل اضافه میکنیم. آردمون رو اضافه میکنیم. آرد رو در 2-3 مرحله اضافه کنید و در هر مرحله کامل مخلوط کنید. دوستان اگر زمان مخلوط کردن آرد احساس کردید که مایع شیرینیتون مقداری سفت شده، میتونید 1-2 قاشق روغن مایع بهش اضافه کنید. من مقداری مایع شیرینی رو با لیستک کم میزنم. همونطور که گفتم اگه احساس کردید مقداری مایع شیرینی سفته، میتونید بهش روغن مایع اضافه کنید. 2 قاشق روغن مایع اضافه میکنیم به مایع شیرینی. اونقدر روغن مایع اضافه کنید به مایع شیرینیتون که حالت روانتر پیدا بکنه و بشه به راحتی ماسوره بزنید. من 2 قاشق دیگه اضافه میکنم. در این مرحله دوستان با لیستک هم زدن خیلی راحت تر هستش تا اینکه بخواین از همزن استفاده کنید، چون مایع شیرینی خیلی انسجام یافته و با همزن ممکنه بپاچه بیرون. همونطور که میبینید مایع شیرینیمون خیلی نرمتر شد. کاملا هم بزنید مواد رو. در این مرحله موادمون رو به 3 قسمت تقسیم میکنیم که رنگ‌های مختلف بهش اضافه کنیم. مایع شیرینیمون رو به 3 قسمت تقسیم کردیم. میخوایم یکیشو کاکائویی رنگ کنیم، یکیشو زعفرونی و یکیشو به رنگ اوریجینال که هستش. اینی که به رنگ اوریجینال هستش رو کنار میگذاریم. برای یکی از اینا ما زعفرون اضافه میکنیم به اندازه 1 قاشق چایخوری. فکر میکنم کافی باشه. بازم مخلوط کنید. اگر رنگش رو دوست نداشتید میتونید بیشتر اضافه کنید. دوستان به مایع دوممون برای اینکه کاکائویی رنگش بشه پودر کاکائو اضافه میکنیم. من 1/2 قاشق غذاخوری اینجا پودر کاکائو اضافه میکنم. فکر میکنم کافی هستش برای این مقدار. اگر دوست داشتین رنگ شیرینی کاکائویتون تیره تر بشه میتونید بیشتر اضافه کنید. مایع شیرینیمون آماده شکوفه زدن هستش. من از این ماسوره استفاده میکنم برای شکوفه زدن. ماسوره استار بهش میگن، ستاره‌ای. دوستان دقت کنید مایع این شیرینی برای شکوفه زدن یه مقدار سفت هستش و باید با زور بازو این کار بکنید. و دوستان سعی بکنید از پلاستیک بسیار محکم استفاده بکنید وگرنه ممکنه زمان شکوفه زدن پلاستیکتون پاره بشه. و دوستان شما میتونید به هر مدلی که دوست داشتید شیرینیاتون رو ماسوره بزنید، ولی این مدل کلاسیکش هستش.
ما شیرینیامون رو چون کلا از یه کیسه پلاستیکی شکوفه زدیم، ممکنه بعضی از شیرینیامون دو رنگه بشه و شاید قشنگ‌تر هم بشه. در این مرحله سیاه دانه و یا دانه خرفی فکر میکنم بهش میگن، میتونید روی شیرینی‌های رنگ روشنتون اضافه کنید. اگر دوست داشتید میتونید به شیرینی‌های رنگ تیرتون، شکلاتیتون دونه کنجد اضافه بکنید که مشخص بشه. شیرینی‌ها رو برای مدت 10 الی 12 دقیقه یا تا زمانی که یه مقدار دورش طلایی بشه به فرم 170 درجه سانتیگراد منتقل کنید. بعد از اینکه شیرینی‌ها خنک شدن به ظرف سروینگ منتقل بکنید. دوستان شیرینی‌ها بسیار پوک و شکننده هستند و تو دهن واقعا آب میشن. من 10 دقیقه بیشتر توی فرن نذاشتم، به محض اینکه دورشون یک مقدار تغییر رنگ داد یعنی آماده هستن و میتونید از داخل فرن در بیارید.